سلام برادر خواهرای عزیز، امیدوار هستم و دعای من امروز هم این بود که واقعا چیزایی که خداوند امروز میخواد با ما صحبت کنه، رازهای خودش رو، اسرار خودش رو که میخواد به ما نشون بده، واقعا با چشم باز دریافت کنیم. در کتاب عهد جدید خیلی زیاد در مورد سر مسیح نوشته، در مورد رازهایی که هست. تقریبا 25 مرتبه توی عهد جدید در مورد راز و سر نوشته، در مورد اسرار ملکوت آسمون، بعد از این سر خداوند، سر دینداری، دولت جلال این سر، سر اراده خدا و سر ایمان، سر مسیح. بعضی وقت ما فکر میکنیم دیگه زمانی که با عیسی مسیح آشنا شدیم دیگه همه چیز باز شده، الان ما متوجه شدیم که عیسی مسیح خداوند نجات دهنده است، فکر میکنیم دیگه برای ما همه چی باز شده. فقط این یک اشتباهی هست و احساس میکنم خدا میخواد بیشتر و بیشتر، مخصوصا در مورد راز و سر صحبت میکنه، متوجه بشیم یه چیز خیلی چیز مهمیه، اگر نه اینطوری اشاره نکرده شده بود. و در مورد راز یا اسرار که نوشته شده، چند بار، 4 بار در مورد جلال نوشته و 3 بار هم در مورد حکمت نوشته. توی این سر 4 بار در مورد جلال صحبت میکنه. به این خاطر امروز میخوایم ببینیم که اگه دوست دارین واقعا این اشتیاق رو داشته باشین که بگید خدا من واقعا میخوام برای من این راز باز بشه، چیزی که شاید من فکر میکنم همه چی رو میدونم، فقط چیزهایی شاید باشه که هنوز برای من باز نشده. برای این میخوایم امروز فکر کنیم. اولین اشارهی که توی کتاب مقدس در مورد راز یا اسرار خدا صحبت کرده همون عیسی مسیح بود که در متی باب 13 بود، در مورد این مسئله‌هایی که صحبت میکنه و اونجا 7 مسئله‌هایی صحبت میکنه و شاگردانش از اون میپرسن میگن چرا اینطوری با مسئله صحبت میکنی؟ و اینجا در متی باب 13 نوشته هست دانستن اسرار ملکوت آسمان به شما عطا شده هست، لیکن به دیشان عطا نشده، زیرا هر که دارد به او داده شود و افسونی یابد، اما کسی که ندارد آنچه دارد هم از او گرفته خواهد شد. پس زمانی که عیسی مسیح در مورد همون اسرار ملکوت خدا صحبت میکنه، یه چیزای مخفی از سمبولیک، چند تا قسمت های سمبولیک، چند تا چیزایی هستن که باید باز بشه، شکافته بشه. و خیلی قسمت هایی تو کتاب مقدس که در مورد همون رازی نوشته، در مورد قسمت هایی که امروز خواهیم خوند، خیلی به نظرمون آیه های خیلی زیبا هستن، فقط هر دفعه که من اینو میخوندم میگم خب باشه، اگر این چیزهایی که نوشته شده مثل اینکه به قلب من نزدیک نمیشه، یعنی میتونم کار با این آیه بکنم. یه چیزی نیست که مثلا بگم الان میتونم ارتباط با این آیه داشته باشم. امروزم قسمت هایی خواهیم خوند. به این خاطر خیلی مهمه که مخصوصا این قسمت هایی که در مورد اسرار خدا صحبت میکنه متوجه بشیم که خدا چه حرفی برای ما داره، یعنی چه چیزهایی هست که میخواد برای ما آشکار کنه. مخصوصا در این متی باب 13 که صحبت میکنه، که در مورد همین چیزی که الان خوندی، میبینیم که از آیه 18 تا 23 در مورد چهار تا نوع افراد صحبت میکنه. یادتون باشه که در مورد میگه که بعضی کشاورزی بود، رفته اونجا بعضیشو ریخته، یه جوری یه کسی بود که یعنی جایی که در راه بود و همینطورم اندکی بر سنگ‌ها ریخته شده بود، و همینطورم سومین قسمت آن که در میان خارها و ریخته شده بود، و همینطورم آخرینش آن که در زمین نیک کاشته شده. این خیلی چیز مهمه که ما بدونیم که این 4 نوع افرادی هستن که در موردش صحبت میکنه، که اولین همون که در روی خاک
اونجا افتاده کسانی هستن که اصلا ایمان به عیسی مسیح ندارن، یعنی همینطور که کلام خدا رو میشنون اصلا پاسخ نمیدن و دنبالش نمیدن. به این خاطر خیلی راحت شیطان میاد و این بذر رو، این دانه رو، دانه چیه؟ دانه اسرار ملکوت خدا، یعنی دانه ملکوت خداست. و دومین قسمت میبینیم که افرادی هم هستن که واقعا با خوشی، با شادی کلام خدا رو دریافت میکنن و ایمان میارن به عیسی مسیح، آرامش رو به دست میارن، سلامتی رو به دست میارن، شادی هم هست. و بعد از یک مدت اینجا صحبت میکنه زمانی که بلکه فانی هست و هرگاه سختی ها یا صدمه ها به سبب کلام بر او وارد می آید در ساعت لغزش می خورد. یعنی افرادی هستن که مشکل با چی دارن؟ با کلام دارن، نه با افراد، با کلام. چون بعضی وقت کلام طوری صحبت می کنه که ما رو هدایت می کنه، بعضی وقت به سلامتی، بعضی وقت به توبه، بعضی وقت به بازگشت. فقط این دومین قسمتی که نگاه میکنیم اینیم افرادی هستن که واقعا ایماندار هستن، تجربه رو عیسی مسیح رو کردن، قسمت های از نعمت های خود رو دریافت کردن. الان زمانی که روبروی کلام میشن، مشکل در قلبشون به وجود میاد و شروع میکنن به لغزش کردن و همینطور هم افرادی هم هستن که میفتن، حتی از زیما میفتن. اینم همینطور میتونیم بخونیم که توی رساله پولس هم صحبت میکنه که چقدر افرادی بودن که ایمان آورده بودن، ترک کردن، رفتن، دنیا رو دوست داشتن. و خود در تیموتئوس اونجا، در تسالونیک اینجا نوشته شده. قسمت سوم میبینه که آن که در میان خارها، و اینجا میگه آن است که کلام را بشنود و اندیشه این جهان و غرور دولت کلام رو خفه کند و بی ثمر گردد. یعنی اینجا افرادی هستن در مورد صحبت میکنه که به هر حال قلبشون بیشتر سمتی به دنیاست، میخوان هنوز از این لذت های این دنیا هم همون ادامه بدن و میخوان یه قسمتی از خدا با خدا زندگی میکنن و یه قسمت هم میخوان در دنیا هم زندگی میکنن. میگه که این تمام چیزایی که الان هست، غرور جهان، کلام رو خفه می کند و همینطور هم بی ثمر میارد. و همینطور قسمت سوم، چهارمه که در مورد یک مرد، مرد روحانی صحبت می کنه که واقعا قلبش رو آماده کرده و من میتونم میگم این اسرار خدا، یعنی سر خدا رو یا راز خدا رو دنبالش رفته، فهمیده، برایش باز شده و دریافت کرده، ثمره آورده. خدا دنبال این افراد چهارم هست. تا یک رازی برای ما باز نشه، ما اصلا درست کلام خدا رو نمیفهمیم. بعضی وقت هست که مثلا توی حقجیانم که اونجا هستم، بعضی وقت صحبت‌هایی میکنم، میدونم که روحانیه، هنوز نمیتونم، برایشان باز نشده. و این چهار نوع چیزهایی که الان در مورد صحبت کردم، افرادی هم هستن که تازه ایمان آوردن به عیسی مسیح، هنوز قسمت مثلا دوم، هنوز نمیتونن متوجه بشن، هنوز نمیتونن تشخیص بدن، هم فقط در حال این هستن که میگن خدا منو نجات داده، الان برای بیاد زندگی منو یکم درست کنه. و اینم حقشون هم هست که واقعا در این دنیا خورد شدیم و احتیاج به کمک داریم. نمیتونن هنوز تمام این راز خدا رو بفهمن. قسمت بلال سوم، من اینطوری میگم که افرادی هم هستن، جسمانی هستن، ایمان دارن به عیسی مسیح، فقط جسمانی رفتار میکنن. چون این راز این اسرار ملکوت خدا یا راز خدا باز نشده، نمیفهمن اصلا در کلیسا، در این دنیا، در زندگی خودش چه کارهایی، چه اتفاقاتی میفته، نمیتونن تشخیص بدن. متوجه هستین؟ بعضی وقت هست که مثلا با افراد صحبت میکنین نمیفهمن. منظوری نیست که الان انسان بدی هستن، هنوز به اون جایی نرسیدن. افرادی هستن که کوشش میکنن، دنبالش میرن که این تمام کلام خدا باز بشه. و این کلام زمانی که باز میشه، اصلا یک دید جدیدی در ما قرار میگیره، اصلا کلن کلیسا رو، روش خدا، شناخت خدا با یک چشم دیگه نگاه میکنه. به این خاطر من تو قلب من بوده امروز مخصوصا برای این دعا کنیم یا سرود بخونیم که خدا چشمای دل قلب ما رو باز کنه. و این دعای پولس بود
تا بدونین برای چه دعوت شما دعوت شدین. و این قدرت قیامت مسیح که در شماست این رو بفهمین، هنوز نمیدونین برای چه خواندگی و همینطور چه جلالی خدا شما رو خوانده. به این خاطر میگم که احساس میکنم خدا میخواد ما رو به یک بودی بر به هدایت کنه، کمک کنه که واقعا کوشش کنی دنبالش بریم. خدا راز خودش رو همینطور نخواهد داد، برای همه قابل دسترس نیست. اینجا خودش گفته افرادی هست به شما داده شده، کسانی که داده نشده نمیتونن بفهمن. راز برای افراد خاصی پنهان مانده هست، افرادی که شرایط لازم را ندارن و جستجو نمی کنن، یعنی دنبال این نیستن. فقط راضی هستیم ما همون نجات رو پیدا کردیم، همین بتونم بیام برم و زندگی خودم رو، زندگی پادشاهی خودم رو انجام بدم و یه قسمت هایی هست که از خدا منم برکت میگیرم. برحال خدا با فیض خودش به این افرادم برکت میده. خدا نمیگه که چون این کار رو نمی کنی به تو هیچ کاری، هیچ چیزی نمیگه. با محبت فیض خودش این نعمت ها رو، برکت ها رو خواهی داد، دعای تو رو میشنوه. فقط این پری برکت هایی که یا این نعمت های کل نعمت هایی که خداوند برای ما در این دنیا ورداشته، برای ما آماده کرده و به آسمون برده که به ما منتقل کنه، اینو نمیتونیم دریافت کنیم. اگر کوشش نکنیم، دنبالش نرین، ناقص میمونیم در این قسمت. چرا این اسرار برای ما، اسرار خداوند، اسرارهای مختلف هستند یا سر، چقدر برای ما، چرا برای ما اونقدر مهم باید باشه که دنبالش بریم؟ در اول قرنتیان باب 2:7 اینجا صحبت میکنه که بلکه حکمت خدا رو در سر بیان میکنیم. این پولس میگه، یعنی آن حکمت مخفی را که خدا پیش از درها برای جلال ما مقدر فرموده. دوباره، بلکه این حکمت خدا که مخفی بود، یا میگه که این الان در سری بیان میکند تا یا باشه از اول میخونم، بلکه حکمت خدا رو در سری بیان میکنیم که یعنی آن حکمت مخفی را که خدا پیش از درها برای جلال ما مقدر فرموده. یعنی توی این سر یک جلالی هست، یه چیز عالی، یه چیزی که چی میگم، غیر قابل تصور هست، یک جلالی مخفی شده و خدا اینطوری باز نمیکنه برای تو، بلکه برای کسانی که دنبالش میرن که واقعا متوجه بشه، یعنی باز بشه. فقط و این کار فقط و فقط به وسیله روح القدس انجام میشه. پس زمانی متوجه میشم که الان در مورد عیسی مسیح صحبت میکنیم، کارهایی که انجام داده و پرستش میکنیم، سرودها هم همه چی عالی، همه چی اعلام میکنیم، فقط ما مثل این که از یک چیزی من موندیم، از یک چیزی پر شکوه‌تر من موندیم یا محروم موندیم، چون ما راضی هستیم با این چیزهایی که ما داریم. و در این زمان آخر خدا این فیض رو میبخشه که نه فقط کلیسای ما، بلکه کلیساهای دیگه یواش یواش راز خودش رو باز کنه، اسرارهای خودش رو باز کنه. همه نخواهند فهمید، حتی افرادی هم هستن که مقاومت خواهند کرد. زمانی که در مکاشفه نوشته، باب 10 اینجا نوشته، میگه که در زمان آخر، زمانی که آخرین شیپور یا کرنه میگن، کرنا اینجا چی میگن، نواخته میشه، آخرین کرنه که نواخته میشه، میگه اون موقع هست که
سر یا اسرار کامل خدا آشکار خواهد شد. پس زمانی که میگی که آشکار خواهد شد، پس چیزایی مونده هنوز، مثل این که هنوز ما نمیدونیم، فرشته ها نمیدونن، شیطان که زویزو نمیدونه. در زمان آخری خدا یه چیزایی باز خواهد کرد که تمام کهکشان، فرشته ها و هر چیزی که هست همه میگن واو، الان تمام اسرار خدا چی شده. این فکر میکنم آخرین چیزه در آخرین قسمت. نه eins davor so در ایام صدای فرشته هفتم، چون کرنا را می باید بنوازد، سر خدا به اتمام خواهد رسید، چنان که بندگان خود انبیا را بشارت داده. پس باید واقعا زمانی که وارد یا روبروی این آیه هایی میشیم که اونجا در مورد سر و راز صحبت میکنه، جدی بگیریم، مثل اینکه یک گنجی توشه، الان من باید برم کشف کنم. من الان مدت هاست کلنجار این سر هستم، کتاب هایی میخونم، نگاه میکنم، توی میرم توی یوتیوب یا توی موعظه ها سعی میکنم، میگم خدا من میخوام ببین چه گنجی توشه. اگه تو گفتی این گنج اونجا مخفی شده هست برای جلال خودمه، پس من باید به مالش برم، این به سود منه. در کلوسیان باب 1 آیه 27 که اونجا خیلی پولس در مورد عیسی صحبت نمی‌کنه، در مورد مسیح صحبت می‌کنه، یا اینجا می‌بینیم که در کلوسیان باب 1 آیه 27 اینجا میگه که خدا اراده نموده تا بشناسند که چیست دولت جلال این سر در میان امت‌ها، که آن مسیح در شما و امید جلال است. این آیه‌ای هست که ما میخونیم میگیم هاللویا، فقط میفهمیم؟ به درد ما میخوره؟ نمیدونم به درد شما خورده زمانی که اینو خوندین؟ راستش بگم من فقط میخوندم میگه هاللویا، فقط نمیفهمیدم، یعنی خب تاثیر میذاره روی زندگی من؟ اگه یه کلام تاثیر روی زندگی من میذاره، پس هنوز یا من نفهمیدم یا این مشکل از منه، پس باید دنبالش برم. و اینجا میگه که به هر حال نموده تا بشناسند که چیست دولت جلال این سر، بزرگی عظمت این سر. الان چی میکنی شما با این کلام؟ میگی فقط هاللویا؟ یا میگی این خداوند برای من باز کن؟ میگم برای همه قابل دسترس نیست، فقط برای کسانی که دنبالش میرن. و اینجاست که مخصوصا میگه که مسیح در شما و امید جلال هست. ما باید نگاه کنیم این تمام این راز و رمز و راز یا اسرار مربوط به پادشاهی خداست، با ذات، شخصیت او و جلال او ربط داره. بستگی داره که آیا من آن را میخواهم بشناسم، ببینم و درست میخونم یا نه، رمز گشایی کنم که اینم فقط و فقط به وسیله روح القدس انجام میشه. اون سوال من اینه، امیدوار هستم بینندگان عزیزم هم اینطور، که واقعا از امروز به بعد، و امیدوار هستم امروزم خدا با کلامش با شما صحبت کنه، که قسمت هایی از این سر آشنا بشین و راه دری باز بشه برای شما که یکم بیشتر وارد بشین. ما خواهیم دید زمانی که برای ما باز میشه روی زندگی ما تأثیر میذاره، نه روی زندگی ما تأثیر میذاره که یکم برکت میگیریم، عزیزان روی شخصیت تو تأثیر میذاره، روی انسانیت باطنی تو تأثیر میذاره.
گوش میکنین عزیزان، یه چیزی فوق‌العاده مهمیه. اگر نه خدا هیچ موقع در مورد سر صحبت میکنه، میگه که همه چی رو انجام دادن دیگه، به دستش ماست دیگه، الان بیای منو پیروی کنین. عیسی مسیح خودش در یوحنا باب 14 است که اینجا زمانی که میگه که دل شما مضطرب نباشد، به خدا ایمان داشته باشید، به من نیز ایمان داشته باشید. در خانه پدر من منزل بسیار است و اگر نه به شما میگفتم، میروم تا مکانی برای شما آماده کنم، و آنگاه که رفتم و مکانی برای شما آماده کردم، باز می آیم و شما را نزد خود می برم تا هر جا که من هستم شما نیز باشید. این برحال معمولا ما اینطوری هم فکر می کنیم عیسی مسیح رفته بالا و اونجا الان مکانی درست کرده، الان بر می گرده اونجا و ما رو بر می داره و می بره. قسمت هایی هم درست هم هست، فقط اینجا باید اینطوری دقت کنیم هدف فکر و اصلا موضوع این حرفایی که خودش زده چی بود. باید اینطوری بفهمیم که عیسی مسیح میگه که با این حرفایی که اونجا زده، من تمام کارهایی که باید اینجا انجام میدادم که انسان بخشش رو به دست بیاره، نجات رو به دست بیاره، شفا رو به دست بیاره، آزادی رو به دست بیاره و تمام نعمتایی که اونجا افتاده که آخر به جلال خودم برسه، به جلال خودم برسه و با قدرت قیامت روح القدس اونجا برخیزه، بدن تازه بده، یعنی هر نعمتایی که وجود داره انجام باید داده میشد که انسان به اون هدف رسیده. من این کارو کردم، الان من برمیگردم و این تمام نعمت‌ها رو برای شما می‌فرستم. به وسیله روح القدس. و بعد از این هم میگه در باب 14 میگه که من شما رو یتیم نمی‌ذارم و همینطور هم میگه که اون چون روح القدس آمد شما رو به تمام راستی هدایت خواهد کرد و و و و و تو این چند مدت که در مورد روح القدس هم صحبت کردیم. من میخوام الان امروز یک نمایش کوچیکی میخوام برای شما انجام بدم که واقعا متوجه بشین بدون روح القدس ما هیچ، یعنی نمیتونیم اون جلالی و این نعمتهای زیادی که خداوند و این کل نعمتهایی که خداوند برای ما آماده کرده بدون روح القدس نمیتونیم به دست بیاریم و زندگی مونم عوض نمیشه. ما همینطور شاید قسمت های برکت میگیریم، فقط تبدیل به شباهت مسیح نمیشیم. درست گفتم؟ فهمیدین؟ بدون روح القدس. به این خاطر پولس هم در این قسمت هم مینویسه که محبت خدا، خدای پدر، فیض عیسی مسیح و رفاقت روح القدس با شما باشه. رفاقت روح القدس با شما باشه، اون محبت که پدر داشته و عیسی مسیح هم این فیض رو برای شما فرستاده هست و الان چیزی که احتیاج دارین روح القدسه که با او باید مشارکت داشته باشین. الان بخوام برادرمون بهروز کجاست بیاد با ماسک خودش، از دوست عزیزم همینطور که اونجا جلو نشسته، ما میخواییم با این خدای پدره، اینم عیسی مسیحه، منم روح القدس هستم. همینطور که میدونین پدر عیسی مسیح رو فرستاد به این دنیا، الان برو توی دنیا برای نجات. خودش رفت اسرار ملکوت خدا رو اعلام کرد، شفا داد و بیمارا رو شفا داد، دیوها رو اخراج کرد، موعظه کرد و همینطور تمام آخر میبینیم تمام بارهای گناهای ما روی دوش خودش برداشت و رفت روی صلیب، مصلوب شد و بعد از 3 روز قیام کرد و تمام این نعمتهای که در خودش بیج اینجا آورد به پیش پدر و پدر رو
در آغوش گرفت که آفرین پسرم، همه کارا رو برای اون ماموریتی که فرستادم اینو انجام دادی. الان اینجا میگم که هر نعمتی که هست، تمامی نعمت که روی زمین در این دنیا انجام داد برای ما، کارشو کامل کرد و صعود کرد پیش پدرش، الان آمد اینجا و حال ای روح القدس عزیز، نوبت توست. تمامی این برکات و نعمتها را به تو میدهم. فیض، بخشش، رستگاری، آزادی، شفا، محبت، صلح، شادی، امنیت و پیروزی، قیامت، قدرت، عدالت، تقدس، حکمت، دانش، وفاداری و اطاعت، فداکاری، قوت، سرسپردگی، شجاعت، ایمان، اقتدار، اشتیاق، عطا، خواندگی و جلال. تمامی اینها را بر روی زمین به هر آن که با قلب خود مرا میپذیرد و به دهان اعتراف میکند ببخش. پدر و با عیسی مسیح ماموریت رو به روح القدس دادن و روح القدس با این تمام نعمتایی که خداوند همه چی رو به دست آورد به روح القدس داد. قسمت‌های ما تجربه کردیم. بعد اینجاست که اگه می‌خواید تمام این نعمت‌هایی که اینجا هست، فقط این یه قسمت‌هایی است، خیلی زیاد چیز کرده، فقط و فقط به وسیله مشارکت صمیمانه با روح القدس می‌تونید به دست بیارید. زمانی که الان نسرین میاد اینجا و با من ملاقات صمیمانه داره و با من راه میره و صمیمانه با من چسبیده و میخواد این تمام این نعمتهایی که هست روز به روز قدم به قدم منتقل میشه و تمام این نعمتها دیگه مال او میشه و اونجاست که این نعمتهاست که همینطورم نسرین رو روز به روز تبدیل میکنه. فقط و فقط به وسیله مشارکت صمیمانه که هست که نسرین میتونه این چیزها رو به دست بیاره. مطیع شدن، گوش کردن، هدایت شدن. چشمش نمیذاره روی افرادی دیگه که از اونجا چیزایی دریافت کنه، بلکه من هستم، روح خداست. یا این مشارکت صمیمانه، این رفاقت صمیمانه با روح القدس باعث میشه که هفته به هفته یا ماه به ماه یواش یواش این تمام نعمت ها قرار میگیره. شفاست، آزادیه، همینطورم محبت، صلح، شادی، قیامت، قدرت، عدالت یا تقدس و تمام چیزها که ما میدونیم که زمانی که کتاب مقدس نوشته که عیسی مسیح برای ما شد عدالت، حکمت و قدوسیت. یعنی اینجاست روح القدس که این قدوسیت رو باید منتقل کنه، به شرطی که نسرین با من مشارکت صمیمانه داشته باشه و مطیع باشه. بدون اون فقط یه قسمت‌های برکت می‌گیره. میگم خدا به ما برکت می‌بخشه. فقط این پوری کامل نعمت‌ها فقط و فقط به وسیله روح القدس می‌تونه به دست بیاره. آمین. به این خاطر مرسی. مرسی. خیلی ممنون هستم. تو این چند مدتی هست که ما در مورد روح القدس صحبت می‌کنیم. الان از ماه یولی است که شروع کردیم صحبت بکنیم یا بیشتر روح القدس خودش هدایت میکنه که واقعا ارزشش رو بدونیم و بدونیم که چقدر روح القدس مهمه. چقدر تقریبا یه دو ماه پیش بود یا کی بود که صحبت کردم، گفتیم مهمترین شخصی در این دنیا روح القدسه. چیزی که ما احتیاج داریم روح القدس، بدون روح القدس اصلا تبدیل وجود نداره. در کلوسیان باب 2:2-3 میگه که تا دلهای ایشان تسلی یابد و ایشان در محبت پیوند شده به دولت
دولت یقین فهم تمام و به معرفت سر خدا برسند، یعنی سر مسیح که در وی تمامی قضاین حکمت و علم مخفی هست. پس اینجا دوباره صحبت میکنه که در این دولت، به این دولت یقین فهم تمام و به معرفت سر خدا برسند، یعنی ما برسیم، یعنی مسیح یک سری هست، سر مسیح چیزی هست که چیزای مخفی هست و اونجا اشاره میکنه و میگه که در وی تمامی خزاین حکمت و علم مخفی شده است. اگه میخوای با عیسی مسیح آشنا بشی و میخوای این حکمت تمامی جواهر، تمامی برکت ها رو به دست بیاری، اینجاست که به وسیله رفاقت با عیسی، به وسیله روح القدس انجام میشه، این رفاقت صمیمانه. روح القدس همون شخص سوم تثلیث است که برای تو این راز رو باز میکنه. و این رازی که باز میکنه اونجاست که با سر مسیح آشنا میشیم، اونجاست که مسیح با تمام این جواهرهایی هست، تمام این پوری او خواهیم دید. و اینجاست که عزیزان ما وارد یک بخشی میشیم که کلام خدا میگه که ما متبدل میشیم. یک رازی هست عزیزان. ما معمولا ما ایماندارها با این حال زندگی میکنیم، میگیم که ما باید زندگیمون رو عوض کنیم، طبق مسیح بکنیم. با عیسی مسیح که زندگی میکنیم و میبینیم که الان رفتارمون چطور باید عوض بشه، در چه قسمت هایی هست که باید کوشش کنم دیگه گناه رو نکنم یا سعی میکنم یه کارهایی انجام بدم، همه تقریبا مثل این که با تصمیمای درستی است، فقط یه جوری با زور میخوایم یه کاری انجام بدیم که تبدیل بشیم به شباهت او. نه اینطوری نیست. و بعضی وقت هم دردم هست، باید اینو رعایت کنم، باید عیسی دوست نداره این مثلا در این قسمت ما قرار بگیرم، به این خودمان رابطه من اونجا باید چیز کنم، قطع کنم، در این قسمت باید این چیزی، مثل اینکه قربانی میخوای برای خداوند بیاری که تبدیل بشی. آیا این درسته؟ معمولا ما اینطوری تیکن میکنین، آلمانی میگن اینطوری فکر میکنیم، بس من باید یه کاری انجام بدم که من الان تبدیل بشم یا عوض بشم، شبیه مسیح بشم. فقط اینجاست که وارد یک بخشی میشیم، یک سر، یک رازی میشیم که خدا در دوم قرنتیان باب 3 آیه 18 است که صحبت میکنه و میگه که اما خداوند روح است و هر جایی که روح خداوند است آنجا آزادی است. و این سرود رو هم خیلی عالی میخونیم، میرقصیم. زمانی که با این جلال، این جلالی که توی سر خدا آشنا بشیم، برای شما باز بشه، اونجا دیگه فقط نمیرخسیم، دیگه وجد میکنیم، میدوین، یعنی فریاد میکشیم. این الان هنوز ما به هر حال این چیزای آزادی هایی به دست بیاریم، فکر میکنیم این کافی است، فقط خدا چیزای دیگه برای ما داره. به حال بعد از این میگه که لیکن همه ما چون با چهره بی نقاب جلال خداوند را در آینه می نگریم، از جلال تا به جلال به همان صورت متبدل میشویم، چنان که از خداوند که روح است. این آیه بود که سالهاست من کلنجار میرفتم، سالهاست میگفتم آخه چطور میشه خداوند، و چطور باید تو رو نگاه کنم، چطور باید ببینم صورت او رو، نگاه کنم صورت او کجاست که نگاه کنم تبدیل بشم. و اینجاست که وارد یه بخشی میشیم، همون بخش صمیمی روح القدس، رفاقت صمیمانه با روح القدس. این کار روح القدس که همینطور که اینجا نوشته که خداوند که چنان که از خداوند که روح است، روح خداست که ما رو به اون سمت میاره که صورت عیسی رو در کجا ببینیم، در خودمون ببینیم. کار روح القدس اینه عزیزان، و راز خدا، راز مسیح اینه
که روح القدس تو رو هدایت کنه به اون مسیحی که در تو هست که هنوز این آشنایی نداری و زمانی که تو اطاعت میکنی دنبالش میری در بخشای قرار میگیری دردهای هم میکشی شاید از خودت فقط تبدیل هنوز نشدی و زمانی که مسیح رو در تو روح القدس هدایت میکنه در تو ببینی این صورت مسیح در تو تو رو تبدیل میکنه عوض میشه عوض میکنه تو رو این میدونم هنوز تئوریه مطمئن هستم الان هم گفته باشم هنوز متوجه نشدیم زمانی که من دعا میکنم میگم من میخوام واقعا در قسمت های زندگی من باید عوض بشه اوکی چیزی نرمالیه که من هر گناهی از هر چیزی از میگذارم کنار میگم که بس نباید این کار رو انجام بدم درسته فقط تبدیل شدن هنوز نشدم و روح القدسه که زمانی که با او در این رابطه چیز میکنه در این رفاقت زندگی میکنم این روح خداست که با محبت خودش با صبر خودش با محبت خودش من رو هدایت میکنه در یک مسیری که زمانی که مسیح با فروتنی خودش با حلم با تواضع با صبر خودش در خودم میبینم مثل اینکه توی یک چهره همینطور که مثل یک آینه نگاه میکنم و این چهره او زیبایی او محبت او منو تبدیل میکنه یک کاری هست که اتوماتیک در من انجام میشه من عوض میشم نه با کار کردن بلکه به ملاقات داشتن با خود مسیح که در من هست بعضی وقت هست که روح القدس ما رو در جاهایی قرار میده یعنی هدایت میکنه در مسیرهایی شاید حتی در سختی ها هم باشه هدایت میکنه در جایی که خود عیسی مسیح اونجا حضور داره یعنی حضور داره اینطوری درست بگم متوجه بشین اینطوری بگم روح القدس میخواد به ما صبر رو یاد بده یا بیشتر نه صبر رو یاد بده اشتباه کردم صبر رو متبدل کنه ما صبر رو نمیتونیم یاد بگیریم پس روح القدس من رو به یه جایی قرار میده هدایت میکنه به شرطی که من اطاعت کنم مطیع باشم و زمانی که روح القدس میگه که آلبرت صبر کن من کنار تو هستم صبر کن و باید اونجا فقط و فقط مطیع باشی و اینم نه با درد و رنج بلکه چون او رو در زندگی تو احساس میکنی، درک میکنی، خیلی راحت میتونی منتظر او باشی. بدون رفاقت نمیتونی. و زمانی که در این قسمت روح القدس میگه که صبر کن، من همه چی رو میدونم، صبر کن. میگم خداوند الان در این قسمت احتیاج دارم خداوند متبدل بشم، عوض بشم. به یه جایی قرار میگیره که مسیح رو با صبر خودش در من میبینم. میدونم سخته فقط زمانی که مسیح رو با صبر خودش در تو میبینی اون موقع هست که این چهره او صبر او مثل اینکه وارد میشه مثل اینکه تو متبدل میشی با صبر او دیگه اون موقع توی صبر خودت نیست بلکه صبر مسیح در تو که بود الان ظاهر شده یهو میبینی چه صبری دارم
این راز مسیحه که یهو میبینی که این صبر تو نیست، صبر مسیحه که در این دنیا باید زندگی کنیم نه در ملکوت خدا. و همینطور قسمت‌های دیگه تا جلال، زمانی که روح القدس هدایت میکنه زمانهای طول میکشه. فقط اینجاست که نشون میده چقدر واقعا دنبال این هستی که متبدل بشی، چقدر چشمای خودت رو از خواهر، برادر، از چیزهای دیگه ور میداری و واقعا او رو جستجو میکنی، نه عیسی رو بالا، بلکه روح القدس رو که الان کنار تو هست. و این روح القدس که تو رو هدایت میکنی که مسیح در تو امید جلال، و خدا زمانی که به اون جلال متبدل میشه، یعنی اون جلال عیسی رو در تو میبینه نه بیرون از تو، اینجاست که از جلال به جلال متبدل میشی، صورتت عوض میشه، رفتارت عوض میشه. همینطور که موسی زمانی که رفت توی خیمه، رفت اونجا با خدا ملاقات داشت، زمانی که با تو خدا ملاقات داشت آمد، شروع کرد به درخشیدن و این درخشش ظاهری بود. الان اینجا میگه که الان ما با نقاب چیز، با نقاب بی نقاب، الان وارد یک بخشی میشین که روح القدس یعنی خداست، و الان یک جلالی در ما، در جلالی در ما قرار میگیره که باطنیه، و این باطنی است که بیرونی رو نشون میده، و اینم خاموش نمیشه. مثل موسی که میگه که الان نمیخوام خاموش بشه دیگه، تو شروع میکنی جلال خدا رو نمایان سازی در این دنیا. و این در این زمان آخر خدا میخواد قوم خودش و کلیسای خودش با این جلال چیز کنه، روبرو کنه. یه جلالی است که هیچ کسی نمیتونه از تو برداره، چون صورت مسیح در تو قرار گرفته. در اول قرنتیان باب 2 آیه 12 میگه که لیکن ما روح جهان را نیافته ایم، بلکه آن روح که از خداست، تا آنچه خدا به ما چی کرده؟ عطا فرموده هست بدانیم. عطا یعنی بخشیده، همون چیزی که الان اینجا گفتم. تمام این چیزها رو که در این در روح هست، اینو خداوند منتقل کنه به ما، که ما واقعا بتونیم این تمامی این زیبایی و گنج و شکوه و جلال خدا رو که برای ما انجام داده به دست بیاریم. برای این عزیزان خدا ما رو نجات داد. ما نباید برای چیزهای کوچیک فقط اینجا تقریبا مثل لقمه‌های کوچیک اونجا دنبالش باشیم. خدا خیلی زیاد چیزهای برای ما آماده کرده که ما اطلاع نداریم. تو این راز جلال است، حکمت خداست و گنج‌های خداست. ما فقط قسمت‌های چشیدیم، قسمت‌های شفا چشیدیم، قسمت‌های آرامش گرفتیم. فقط اقتدار رو اینطوری نداریم و خیلی چیزایی هستم در کلیسامون، در تک تک ما کمه. فقط زمانی که وصل شدی، زمانی یک بار این جلال رو دیدی، و این جلال یه چیزی هست که نه یک باره نیست، از جلال به جلال به جلال به جلال. من دیگه دنبالش نیستم، میگم گرفتم، اگه این گرفتم خدا رو شکر الان دنبالش خواهیم رفت. و برگردم به این مثال کشاورز، اینجاست که این دوتا افرادی بودن که ایمان آورده بودن، فقط متاسفانه دنبال چیزهای دیگه میگشتن. این گنج بزرگ اینجا در دست راستش بود و قلبشون بستن به چیزای دنیایی. یا کسانی که جسمانی هستن فقط سعی میکنن چیزای منفی رو نگاه کنن، چیزای بدبینی رو، نمیدونم، خیلی چیزای مشغول چیزای میشن که به ضرر خودش تمام میشه. درسته یا نه؟ آچه احمق نیستم که دنبال فقط مشکلایی باشم و این گنج رو از دست بدم؟ چون با میگم با فکر خودم، با دید خودم میبینم که چه عیبهایی هست، چه مشکلی هست، کی چه مشکلی داره، چه چیزی داره. فقط زمانی که یک کسی که دنبال این سر و این گنج هست عزیزان، هیچ موقع مشغول کارهای گناهالود نمی کنه. زمانی که من شروع کنم غیبت کردن، مثال میگم، بدگویی کردن یا اینطوری کردن، این
در راز و سر اصلا باز نمیشه، ویزو اصلا بسته میمونه. من عزیزان، من میدونم با بعضی و افراد با صحبت میکنم، روحانی صحبت میکنم، اما چیزهای ملکوتی نمیفهمن، نگاه میکنن یا هللویا هللویا، نمیفهمن و من نمیتونم کاری بکنم. تو کلیسا، نه کلیسای ما، کلیساهای زیادی، خیلی کم افرادی هستن که واقعا راز ملکوت آسمون رو متوجه شدن، طبق اینم زندگی میکنیم. ربطم داره چقدر تو اجازه میدی یه کسی که میخواد راز یا اسرار خدا برای شما باز بشه، چقدر مطیع هستی، چقدر تعلیم پذیر هستی، چقدر انتقاد پذیر هستی، چقدر یه کسی که واقعا بتونم به شما بگم، یه کسی که واقعا دنبال این رازهای خداست، این گنجهای خداست، میگه که حتی کلام خدا میگه که هر نصیحتی تو امثال سلیمان نوشته، هر نصیحتی مثل یک روغن مس، روغن برای سر من همینطور ریخته میشه. هر نصیحتی، هر کتکی میخورم میگه مرسی، این کتک هدایت میکنه به این راز خدا. اگر تعلیم پذیر نباشیم عزیزان، اینا به همه میگم که توی تلویزیون اونجا نگاه میکنن، اگر انتقاد پذیر نباشیم، و بعضی وقت خداست انجام، بعضی وقت روح القدس هدایت میکنه، روح القدس هم مشکلهای خودمون رو نشون میده، میبینه، میگه که من مانع هایی هست، این مانع ها باید برداشته بشن که تو رو هدایت کنم به این راز خودم، که چشمات باز بشه. اگر در این قسمت مبارزه کنیم، پس با روح القدس مبارزه میکنیم. خیلی افرادی هستن عزیزان، ما بعضی وقت هم که میبینیم که مشکلهایی از چیزهایی هست، یا خودم هم همینطور، برای خودم میگم، خدا من واقعا در قسمتهایی هست میخوام بیشتر ملاقات با تو داشته باشم، و خدا این دعا رو میشنوه. فقط قبل از این که این ملاقات رو بکنه، باید اول تمام این فکرای اشتباه، رفتار اشتباه و همینطور خیلی چیزایی هست که باید بگذارم کنار، از جلال به جلال. الان به یه جای رسیدم، خدا میگه که اوکی بیشتر میخوای یا نه؟ بله بیشتر. پس میره عمیق‌تر. و جالبش اینه، زیباییش اینه، اگه یاد گرفته باشیم که این گذشتن تمام این مشکلات یا گناه‌ها و هر چیزایی که هست با غمگینی انجام نمیدیم. الان باید اینو ترک کنم. نه، اینطوری نیست عزیزان. همون در این رفاقت صمیمانه، این محبت اوست، این صبر اوست، و همینطور هم این رحمت اوست یا نیکویی اوست که تو رو عوض میکنه، که بگی که اینو احتیاج ندارم، از اون مثلا کنار میکشم. ما فقط یاد گرفتیم، و منم خیلی زیاد شریعتی با خودم زندگی کنم، یعنی اینو باید با زور بگذارم، روزه دعا بکنم که آزاد بشم. نه، ملاقات صمیمانه با روح القدس، موندن در اونجا، اتوماتیک شروع میکنی عوض شدن. یه قسمت درد هست اول، چون باید تصمیم گیری کنی، فقط زمانی که نزدیک شدی میبینی که چقدر شیرینه، مثل یه چیزی میچشی که واقعا اونقدر لذت بخشه که میگه که احمق بودم اینو برداشتم، احمق بودم این کارو کردم، الان نمی کنم. و اونجا جلالو به خداوند میدی. امیدوار هستم عزیزان خدا به تک تک ما رحم کنه، بیبی که دانستان اسرار ملکوت آسمون به شما عطا شده هست، لیکن به ایدیشان عطا نشده. یعنی امیدوار هستم عزیزان، دعای من اینه، و واقعا با
باور کنی که واقعا برای این موعظه دردهایی میکشیدم، واقعا کلنجار میرفتم، چطور میتونم منتقل کنم؟ چون یه چیزی که تجربه کردی درونش سعی میکنی زندگی بکنی، خیلی سخته بیان بکنی. این باید خودمون تجربه کنیم. ما با جلال، جلال رو باید تجربه کنیم، نه صحبت کنیم. جلال بر نام خداوند، جلال من، جلال خدا در من، نه، جلال رو باید زندگی کنیم. جلال همینطور با شخصیت مسیح دیده میشه. جلال یه چیزی نیست که مثلا یک نوری میاد یه چیزی میکنه، مربوط به شخصیت، با نگاه کردن به صورت عیسی مسیح که در توست، این سر مسیح که در توست، و این رفاقت، این متبدل شروع میشه. یه کار اتوماتیکه، تقریبا مثل یک زن و شوهر که با هم زندگی میکنن، عاشقانه زندگی میکنن، شبیه هم دیگه میشن. درسته یا نه؟ هلو؟ حداقل به حرفی بزنید. اونقدر با عشق دیگه واقعا. حتی من میگم که یه کسی هم که سگ داره، با این سگ، حتی سگ ها با چی؟ با صاحبش. میبینید که بعضی وقت میبینید که شبیه شبیه سگ، فقط حرکتاش. و سگ ها هم میبینید که دائما نگاه میکنن به اربابشون، دائما نگاه میکنن. این یک سری است، یک رازی است. به این خاطر با چشمایمون چه چیزی نگاه میکنیم؟ زمانی که تو تلویزیون فیلم های سکس نگاه میکنیم، مطمئن با شبیه خدا نخواهی شد. اگه تو نمیدونم کتاب‌های دیگه یا فلسفه‌های دیگه، یا نمیدونم خیلی چیزایی هست که شروع می‌کنین نگاه کردن، عکسایی که نگاه می‌کنین، مطمئن باش روح القدس تو رو با تو کار نخواهد داشت. فقط عزیزان، این تمام چیزایی که اینجا نوشتم، این مثل چی میگن؟ سنده؟ سنده در دست روح القدسه که میخواد منتقل کنه به تو. و مطمئن هستم آرزوی اینه که تو بگی بله. آرزوی اوست که بگی که من میخوام. هر چیزای فکرایت، هر چیزایی که هست میگذارم کنار. من نمیخوام مثل این دوتا شخصی باشن که این تو این مسئله ها اونجا چیز کردیم، صحبت کردیم. بلکه میخوام چهارمینش باشم. من میخوام زمین خودم رو آماده کنم. من میخوام خداوند دنبال تو هستم که واقعا با فکرم، با قلبم، با تمام اشتیاقم دنبال تو باشم، دنبال این صمیم، این رفاقت صمیمانه با روح القدس، و میخوام با تو آشنا بشم. میخوام تو برای من باز کنی، کتاب خوندن، دعا کردن و چسبیدن. مطمئن باش با این زندگی تو نه فقط عوض خواهد شد، تو تبدیل خواهی شد. تبدیل، تبدیل. یک سرودی هم داریم، کار او تبدیل هست، نه؟ کار او تبدیل هست. خدا میخواد تو رو تبدیل کنه، نه عوض کنه. آمین. با هم دعا کنیم. خداوند، روح قدوس، مرسی. روح عزیز خدا، مرسی که به من کمک کردی که بتونم این موعظه رو که خودم سعی میکنم توش زندگی بکنم، خداوند، بتونم منتقل کنم. من نمیشناسم، نمیدونم خداوند کیا چه چیزایی دریافت کردم. فقط دعا میکنم روح القدس تو الان خودت تشویق کن خداوند. من جایی که چشم خودمون گذاشتیم روی خداوند، روی خودمون، روی دیگران، هرچقدر شاید بعضی وقت هم درست هم باشه، حضرت روح القدس
خواهش من و دعای من. من فکر میکنم تو هدایت کردی که این تعلیم رو، این موعظه رو بکنم. تو بابا بس کمک کن که چشمای قلب ما واقعا از همه چیزایی ورداریم، فقط به این اول قدمایی ورداریم برای رفاقت با تو، مشارکت صمیمانه، و به تو اجازه میدیم در زندگی ما دخالت کنی. خدا ما حاضر هستیم. یه نصیحتی هست، یه توبیخی هست، یا هر چیزی هست که ما رو سمت تو هدایت میکنه، تو پس انجام بده. یه لحظه همینطور دعای خودتون بکنی. نمیدونم الان چشمای خودتو کجا گذاشتی. درگیر چه مشکلایی هستی؟ مشکلای خودت هستی. شاید هم فقط و فقط به خودت نگاه میکنی، فقط ضعف‌ها رو نگاه میکنی و ناامید شدی از خودت. شاید شکست خوردی. شاید چند بار سعی کردی از این یا شاید گرفتاری‌های هست آزاد بشی، نشدی. و امروزم روح خدا اینجاست که به تو بگه عزیزم، فقط و فقط این رفاقت با من، راه رفتن با من، خواهی دید چطور یواش یواش این ردای کهنه، چیزی که تو رو سنگین کرده، یواش یواش ریخته میشه. بیا منو جستجو کن. من خدای وفادار هستم و کنار تو هستم. تمام نعمت‌ها، تمام برکت‌ها و هر چیزایی که عیسی مسیح برای تو انجام داده در دست منه. من میخوام در این رفاقت منتقل کنم، تو رو شریک کنم. بیا روح القدس. یه لحظه همینطور خودتون تفتیش کنین عزیزان. یه زمانی هست، اگه جایی هست که واقعا احتیاج به توبه هست، توبه کنین، بازگشت کنین. اگه چشمتون روی چیزهای دیگه گذاشتین، شاید با بدبینی همه چی رو نگاه میکنین. بعضی وقت چیزهایی هست که میبینیم که درست میبینیم، فقط خدا میگه که تو رو نخواندم اونجا داوری کنی، بلکه دعا کنی. بیای کنار من، پیش من همه دردهاتو بگو. و به چه به جای درد و بار شادی منو منتقل میکنم، چون در صورت تو شادی رو میخوام ببینم. تو نماینده عیسی مسیح در این دنیا هستی. چه راههایی رفتی که من اونجا نیستم؟ بیا منو پیروی کن، بیا منو جستجو کن با تمام دل، با تمام جان. راه رفتن با من، روح القدس میگه، زندگی تو رو عوض خواهد کرد. یهو خواهی دید که من چقدر عوض شدم، کاری هم نکردم. من فقط با عیسی با روح القدس راه رفتم. به شما میگم یک هفته، دو هفته راه برین. در این دو هفته خواهید دید چقدر عوض شدین، کاری هم نکردین. در همون لحظه خواهید دید که یهو از چیزایی که گرفتار بودین الان خیلی راحت آزاد میشین. خیلی مهمه زمانی که میخوایم برگردیم، واقعا با توبه و بازگشت برگردیم. که حتی چند بارم گفتم بعضی وقت از روح القدس سوء استفاده میکنیم، حق خودمون میخواییم. و روح القدس امروز میگه رها کن. شادیه که میخوام به تو بدم خیلی عظیمتره از این که به تو حق خودت رو بگم.
همینطور این حال دعا هستیم یک سرودی با هم بخونیم و در دعا بمونی خواهش میکنم. همینطور در حال دعا بمونین و چون مطمئن هستم روح خدا الان اینجاست و میخواد شما رو احیا کنه.